تن شهریاران گرامی بود که از کوشش سخت نامی بود نگهدار تن باش و آن خرد که جان را به دانش خرد پرورد سه دیگر که گفتی به جان زینهار ندادم کسی راز چندان سوار همیشه دلت مهربان باد و گرم پر از شرم جان لب پرابای نرم مبادا تو را پیش خون ریختن نبی کینه با مهتر آویختن به کین برادرت بود سی و هشت از اندازه خون ریختن درگذشت و دیگر که از آن پیر گشت نیا ز دل دور کرده بد و کیمیا چو خون ریختندش تو خون ریختی چو شیران جنگی برابیختی همیشه بودی شاد و بهروزگار روان را خرد بادت آموزگار نیاز است ما را به دیدار تو بدان پر خرد جان بیدار تو چون نامه به خانی بنه برنشان بدین بارگاه های با سرکشان هیون تگاور ز در باز گشت همه شهر ایران پراباز گشت سوار هیونان چو باز آمدند به نزد تهمتن فراز آمدند چو آن نامه برخاند اسفندیار ببخشید دینار و برساخت کار جز از گنج ارجاسب چیزی نماند، همه گنج خیشان او برفشاند، سپاهش همه زود شدند، از اندازه کار برتر شدند، شطر بود و اسپان به دشت و به کوه، به داغ سپهدار تورانگروه، هیون خواست از هر دری ده هزار، پراگنده از دشت و از سار همه گنج ارجاسب در باز کرد به کپان درم سختن آغاز کرد هزار اشتر از گنج دینار شاه چو سیصد ز دیباب و تخت و کلاه صد از مشک و از انبر و گوهران صد از تاج و از نامدار افسران از افیندنی ها و دیبا هزار بفرمود تا برنهادند بار چو سی شتر شطر جامعه چینیان ز منسوج و زربفت و پرنیان اماری بسیجید و دیبا و لیل کنیزک ببردند چینی دو خیل به رخ چون بحار و رو به بالا چو سرو میانها چو غرب و برفتن تزرف عبا خواهران یل اسفندیار با بطروی صد نامدار ز پوشید رویان ارجاس پنج ببردند با مویه و درد و رنج دو خواهر دو دختر یکی مادرش پر از درد و با سوگ و خسته برش چو آتش به رو این دجندر فگند، زبانه برآمد به چرخ بلند همه باره شهر زد بر زمین برآورد گرد از بر بوم چین سپور جوان را سپهدار گفت پراگنده باشید با گنج جفت به راه هر کسی سر به پیچت زداد سرانشان به خنجر ببرید شاد شما راه سوی بیابان برید سنانها چو خورشید تابان برید سوی هفت خان من به نخچیر شیر بیایم شما رحم پویید دیر نخستین بگیرم سر راه را ببینم شما را سر ماه را سوی هفت خان آمد اسپندیار به نخچیر با لشکری نامدار چون نزدیک آن جای سرما رسید همه خاسته گرد بر جای دید هوا خوشگوار و زمین پرنگار تو گفتی به تیرندر آمد بهار و از آن جای خاسته برگرفت همی ماند از کار اختر شگفت چون نزدیکی شهر ایران رسید به جای دلیران و شیران رسید دو هفته همی بود با یوز و باز غمی بود از رنج راه دراز سفرزند پرمایه را چشم داشت ز دیر آمدن چون به دل خشم داشت به نزد پدر چون بیامد پسر بخندید با هر یکی تاجور که راهی درشت این که من کوفتم ز دیر آمدن تان برا شوفتم. زمین بوسه دادند هر سه پسر که چون تو که باشد بگیتی پدر و آن جا یه سوی ایران کشید همه گنج سوی دل ایران کشید همه شهر ایران بیار راستند می و رود و رامشگران خواستند ز دیوارها جام آبیختند، زبر مشک و انبر همی بیختند هوا پر ز رامش رامشگران زمین پر سواران نیزه بران چو گشتاسپ بشنید رامش گزید به آواز او جام می درکشید ز لشکر بفرمود تا هر که بود ز کشور کسی کو بزرگی نمود همه با درفش و تبیره شدند بزرگان لشکر پذیره شدند پدر رفت با نام بر بخردان بزرگان فرزانه و موبدان بیامد به پیش پسر تاز روی همه شهر ایران پر از گفتگوی چو روی پدر دید شاه جوان دلش گشت شادان و روشن روان برانگیخت از جای شبرنگ را فروزنده آتش جنگ را بیامد پدر را به بر در گرفت پدر ماند از کار او در شگفت بسی خواند بر فر او آفرین که بیتو مبادا زمان و زمین و از آنجا به ایوان شاه آمدند جهانی و نیک خواه آمدند بیا راست گشتاس پیوان و تخت دلش گشت خورم به دانیک بخت به ایوان ها در نهادند خان به سالار گفتا مهان را بخان بیامد زهر گنبدی میگسار به نزدیک آن نام بر شهریار می خسروانی به جام بلور گسارنده میداد رخشان چهور همه چهره دوستان برفروخت دل دشمنان را به آتش بسوخت پسر خورد با شرم یاد پدر پدر همچنان نیز یاد پسر بپرسید گشتاس پس هفت خان پدر را پسر گفت نامه بخان سخنهای دیرینه یاد آوریم به گفتار لب را به داد آوریم چو فردا به هوشیاریان بشنوی به پیروزی دادگر بگروی برفتند هر کس که گشتند مست یکی ماه رخ دست ایشان بدست سر آمد کنون قصه ی هفت خان به نام جهان داورین را بخوان که او داد بر نیک و بد دستگاه خداوند خورشید و تابند ماه اگر شاه پیروز بپسنددین نهادیم بر چرخ گردنده زین داستان رستم و اسپندیار آغاز داستان کنون خورد باید می خوشگوار که می بوی مشک آید از جوی بار. هوا پر خروش و زمین پر جوش خنک آن که دل شاد دارد به نوش درم دارد و نقل و جام نبید سر گوس فندی تواند برید مرا نیست فرخ مران را که هست به بر مردم تنگ دست همه بوستان زیر برگ گل است همه کوه پر لاله و است به پالیز بل بل به همی گل از ناله او به همی چو از ابر بینم همی باد و نم ندانم که نرگس چرا شد دو شب تیره بلبل بل, بل نخصبت همی گل از باد و باران بجنبد همی بخندد همی بلبل از هر دوان چو بر گل نشیند گشاید زبان ندانم که آشق گل آمد گرابر چو از ابر بینم خروش حجابر بدرد همی باد پیراو هنش درفشان شود آتشان در تنش به عشق هوا بر زمین شد گوا به نزدیک خورشید فرمان روا که داند که بلبل بل چه گوید همی به زیر گلندر چه موید همی نگه کن سهرگاه تا بشنوی ز بلبل سخن گفتن پهلوی همی نالد از مرگ اسپندیار ندارد به نال زویادگار چو آواز رستم شب تیر ابر به درد دل و گوش قرن حجبر ز بلبل بل شنیدم یکی داستان که برخاند از گفته باستان که چون مست باز آمد اسپندیار، دو جم گشته از خانه شهریار کتایون قیصر که بود مادرش گرفته شب و روزن در برش چو از خواب بیدار شد تیر شب یکی جام می خواست و بکشاد لب چنین گفت با مادر اسفندیار که با من همی بد کند شهریار مرا گفت چون کین لحراسب شاه بخواهی به مردیز ارجاسب شاه همان خواهران را ریزه بند کنی نام ما را بگیتی بلند جهان از بدان پاک بیخو کنی بکوشی و آرایشی نو کنی همه پادشاهی و لشکر تو راست همان گنج با تخت و افسر تو راست کنون چون برارت سپهر آفتاب سر شاه بیدار گردد ز خواب بگویم پدر را سخنها که گفت ندارد ز من راستی ها نهفت وگر هیچ تا بندر آرد به چهر به یزدان که بر پای دارد سپهر که بی کام او تاج بر سر نهم همه کشور ایرانیان را دهم تو را بانوی شهر ایران کنم به زور و به دل جنگ شیران کنم غمی شد ز گفتار او مادرش همه پرنیان خار شد بربرش بدانست کان تاج و تخت و کلاه نبخشد و را نام بردار شاه بدو گفت کی رنج دیده پسر زگیتی چه جوید دل تاج بر مگر گنج و فرمان و رای و سپاه تو داری بر این بر فزونی مخا یکی تاج دارد پدر بر پسر تو داری دگر لشکر و بوم و بر چو او بگذرد تاج و تختش تو راست بزرگی و شاهی و بختش تو راست چه نیکوتر از نر شیر جیان به پیش پدر بر کمر بر میان چنین گفت با مادر اسفندیار چه نیکو زد این داستان هوشیار که پیش زنان راز هرگز مگوی چو گویی سخن باز یابی بکوی مکن هیچ کاری به فرمان زن که هرگز نبینی زنی رای زن پر از شرم و تشویر شد مادرش ز گفته پشیمانی آمد برش بشد پیش گشتاس بسپندیار همی بود با رامش و میگسار دو روز و دو شب باده خام خرد بر ماه رویش دل آرام کرد سی روز گشتاس با شد که فرزند جوینده گاه شد همی در دل اندیشه بفزایدش همی تاج و تخت آرزو آیدش بخاندان زمان شاه جاماس برا همان فالگویان لحراس برا برفتند با زیجها بر کنار بپرسید شاه از گوسپندیار که او را بود زندگانی دراز نشیند به شادی و آرام و ناز به سر بر نهد تاج شاهان شهی بر او پای دارد بهی و مهی چو بشنید دانای ایران سخن نگه کرد آن زیج های کهن ز دانش بروها پر از تاب کرد ز تیمار مژگان پر از آب کرد همی گفت بد روز و بد اخترم به بارید آتش همی بر سرم مرا کاش کی پیش فرخ زریر زمان فگندی به چنگال شیر وگر خود نکشتی پدر مرمرا نگشتی به جا ماسب بد اخترا و هم ندیدی به خاکندرون برانسان سنف پیش پرزخون چو اسفندیاری که از چنگ اوی به در رد دل شیر زاهنگ اوی ز دشمن جهان سر به سر پاک کرد به در رزمن درون نیستش هم نبرد جهان از بدندیش بیبیم کرد تن اجده را بدونیم نیم کرد از این پس غم او به باید کشید بسی شور و تلخی به باید چشید به دو گفت شاهی پسندید مرد سخنگوی و از راه دانش مگرد حلا زود بشتاب و با من بگوی که از این پرسشم تلخی آمد به روی گر او چون ضریر سپه بد بود مرا زیستن زین سپس بد بود و در جهان هوش بر دست کیست که از آن درد ما را بباید گریست به دو گفت جاماسب که شهریار تو این روز را خارمایه مدار و راهوش در زاولستان بود به دست تهمپور دستان بود به جاماس گفتان گهی گه شهریار به من بر بگردد بد روزگار که گر من سر تاج شاهن شهی سپارم به دو تاج و تخت مهی نبیند بر بوم زابل ستان نداند کسورا به کابل ستان شبه دیمن من از گردش روزگار بود اختر نیکش آموزگار چنین داد پاسخ ستار شمر که بر چرخ گردان نیابد گذر از این بر شده تیز چنگشده ها به مردی و دانش که آمد رها به همه بودنی بیگمان نجست است از او مرد دانا زمان دل شاه زان در پرندیشه شد سرش را غم و درد هم پیشه شد بدندیشه و گردش روزگار همی بربدی بودش آموزگار چو بگذشت شب گرد کرده انان برآورد خورشید رخشان سنان نشست از بر تخت زر شهریار بشد پیش او فرخ همی بود پیشش پرستار فش پرندیشه و دست کرده به کش چو در پیش او انجمن شد سپاه ز نام آوران و ز گردان شاه همه موبدان پیش او بر رده ز اسپه بدان پیش او صف زده پس اسفندیاران یر پیلتن برابر از درد آنگه سخن بدو گفت شاه ها انوشه بدی توی بر زمین فره ایزدی سر داد و مهر از تو پیدا شده است همان تاج و تخت از تو زیبا شده است تو شاهی پدر من تو را بنده ام همیشه به رای تو پوینده ام تو دانی که ارجاس پس بهر دین بیامد چنان با سواران چین بخوردم آن سخت سوگند ها به پز رفتمان ایزدی پند ها که هر کس که آرد بدین در شکست دلش تاب گیرد شود بود پرست میانش به خنجر کنم به دونیم نباشد مرا از کسی ترس و بیم و آن پس که ارجاس آمد به جنگ نبرگشتم از جنگ دشتی پلنگ مرا خار کردی به گفت گرزم که جام خورش خواستی روز بزم ببستی تن من به بند گران ستونها و مسمار آهنگران سوی گنبدان دش فرستادیم ز خاری به بدکارگان دادیم به زابل شدی بلخ بگذاشتی همه رزم را بزم پنداشتی بدیدی همی تیغ ارجاس را فگندی به خون پیر لحراس را چو ماس پا مرا بست دید و از آن بستگی ها تنم خست دید مرا پادشاهی پذیرفت و تخت بر آن نیز چندی بکوشید سخت بدو گفتم این بندهای گران به زنجیر و مسمار آهن گران بمانم چنین هم به فرمان شاه نخواهم سپاه و نخواهم کلا به یزدان نمایم به روز شمار به ز بدگوی با کردگار مرا گفت گر پند من نشنوی به سازی ابر تخت بر بدخویی دیگر گفت که از خون چندان سران سرفراز با گرزهای گران بر آن رزمگه خسته تنها به تیر همان خواهرانت به برده اسیر دگر گرد آزاد فرشید ورد فگنده است خسته به دشت نبرد ز ترکان گریزان شده شهریار همی پیچد از بند اسفندیار نسوزد دلت بر چنین کارها؟ بدین درد و تیمار و آزارها سخنها جزی نیز بسیار گفت که گفتار با درد و غم بود جفت غل و بند بر هم شکستم همه دوا نامدم نزد شاه رمه از ایشان بکشتم فزون از شمار ذکردار من شاد شد شهریار گر از هفت خان بر شمارم سخن همانا که هرگز نیاید ببن زتن باز کردم سرر جاس برا برف راختم نام گشتاس برا زن و کودکانش بدین بارگاه بیا ان گنج و تخت و کلاه همه و بیها بکردی به گنج مرا مای خون آمد و درد و رنج ز بس بند و سوگند و پیمان تو همی نگذرم من ز فرمان تو همی گفتی ار باز بینم تو را ز روشن روان برگزینم تو را سپارم تو را افسر و تخت آج که هستی به مردی سزاوار تاج مرا از بزرگان بر این شرم خواست که گویند گنج و سپاهت کجاست بهانه کنون چیست من بر چیم پس از رنج پویان ز بهر کیم به فرزند پاسخ چنین داد شاه که از راستی بگذری نیست راه از این بیش کردی که گفتی تو کار که یار تو بادا جهان کردگار نبینم همی دشمنی در جهان نه در آشکارا نه در نهان که نام تو یا بد نپیچان شود چه پیچان همانا که بی جان شود به گیتی نداری کسی را همال مگر بی خرد نام بر پور زال که او را هست زابل ستان همان بست و غزنین و کابل ستان به مردی همی زاسمان بگذرد همی خیشتن که تری نشمرد که بر پیش کابوس کی بنده بود ز کی خسرو در جهان زنده بود به شاهی ز گشتاس نارد سخن که او تاج نو دارد و ما کهن بگیتی گیتی مرا نیست کس هم نبرد ز رومی و توری و آزاد مرد سوی سیستان رفت باید کنون به کار آوری زور و بند و فسون بهرهنه کنی تیغ و گوپال را به بند آوری رستم زال را زوار و فرامرز را همچنین نمانی که کس برنشیند بزین به دادار گیتی که او داد زور فروزنده اختر و ماه و هور که چون این سخنها به جا یاوری ز من نشنوی زین سپس داوری سپارم به تو تاج و تخت و کلاه نشانم بر تخت بر پیشگاه چنین پاسخ آوردش اسپندیار که ای پر هنر نام بر شهریار همی دور ما نیز رسم کهن بر اندازه باید که رانی سخن تو با شاه چین جنگ جوی و نبرد از آن نامداران برانگیز گرد چه جویی نبرد یکی مرد پیر که کابوس خاندی و را شیر گیر زگاه منوچهر تا کیقوباد دل شهریاران بدو بود شاد نکوکار تر زوب ایران کسی نبوده است کابرد نیکی بسی همی خاندندش خداوند رخش جهانگیر و شیر و جن و تاج بخش نه در جهان نامداری نوبست بزرگ است و با عهد کیخسرو است اگر عهد شاهان نباشد درست نباید ز گشتاسب منشور جوست چنین داد پاسخ به اسفندیار که ای شیر دل پر هنر نامدار. دار هران کس که از راه یزدان بگشت همان عهد او گشت چون باد دشت همانا شنیدی که کابوس شاه به فرمان ابلیس گم کرد را همی باسمان شد به پر عقاب به زاری به ساری فتادن در آب زها آوران دیو زادی ببرد شبستان شاهی مرو را سپرد سیاوش به آزار او کشته شد همه دود زیر و زبر گشته شد کسی کوز عهد جهاندار گشت به گرد در او نشاید گذشت اگر تخت خواهی من با کلاه ره سیستان گیر و برکش سپاه چو آنجا رسی دست رستم ببند بیارش به بازو فگند کمند زبار و فرا و مرز و دستان سام نباید که سازند پیش تو دام پیاده دوانش بدین بارگاه بیاور کشان تا ببیند سپاه از آن پس نپیچد سر از ما و کسی اگر کام اگر گنج یا بد وسی سپه بد بروها پرستاب کرد به شاه جهان گفت زین بازگرد تو را نیست دستان و رستم به کار همی راه جویی به اسپندیار دریغ آید از جای شاهی همی مرا از جهان دور خواهی همی تو را باد این تخت و تاج کیان مرا گوشه ای بس بود زین جهان ولی کن تو را من یکی بنده ام به فرمان و رایت سرف گنده به دو گفت گشتاست تندی مکن بلندی بیابی نجندی مکن زلشگر گزین کن فراوان سبار جهان دیدگان از در کارزار سلی و سپاه و درم پیش توست نجندی به جان بدندیش توست چه باید مرا بی تو گنج و سپاه همان گنج و تخت و سپاه و کلاه چنین داد پاسخ یه اسپندیار که لشکر نیاید مرا خود به کار گریدون که آید زمانم فراز به لشکر ندارد جهاندار باز ز پیش پدر باز گشتو به تاب چه از پادشاهی چه از خشم باب به ایوان خیشند را آمد دو جم لبی پرز باد و دلی پرز غم کتایون چو بشنید شد پرز خشم به پیش پسر شد پر از آب چشم چنین گفت با فرخ اسفندیار که ای از کیان جهان یادگار ز بهمن شنیدم که از گلستان همی رفت خواهی به زابلستان ببندی همی رستم زال را خداوند شمشیر و گوپال را ز گیتی همی پند ما در نیوش به بد تیز مشتاب و چندین مکوش سواری که باشد به نیروی پیل زخون را ندن در زمین جوی نیل به درد جگرگاه دیو سپید ز شمشیر او گم کند را شید همان ماه ها ماورن را بکشت نیارست گفتن کسو را درشت همانا چو سهراب دیگر سوار نبوده است جنگی گه کارزار به چنگ پدر در به هنگام جنگ به آورد گه کشته شد بیدرنگ به کین سیابش ز افراسیاب سیاب ز خون کرد گیتی چو دریای آب که نفرین بر این تخت و این تاج باد بر این کشتن و شور و تاراج باد مده از تاج سر را به باد که با تاج شاهی ز مادر نزاد پدر پیر سر گشت و برنا تو بی. به زور و به مردی توانا تو بی سپه یک سره بر تو دارند چشم میفگن تنن در بلایی به خشم جز از سیستان در جهان جای هست دلیری مکن تیز من مای دست مرا خاک سار دوگیتی مکن از این مهربان مام بشنو سخن چنین پاس و خاوردش اسفندیار که ای مهربان این سخن یاد دار همان است رستم که دانی همی هنرهاش چون زند خانی همی نکو کارتر زو به ایران کسی نیابی وگر چند پویی بسی چو او را به بستن نباشد روا چنین بد نخو باید از پادشاه ولی کن نباید شکستن دلم که چون بشکنی دل ز جان بکسلم ولی کن نباید شکستن دلم که چون بشکنی دل ز جان بکسلم چگونه کشم سرز فرمان شاه چگونه گذارم چنین دستگاه مرا گر به زابل سرایت زمان بدان سو کشد اخترم بیگمان چو رستم بیاید به فرمان من ز من نشنود سرد هرگز سخن ببارید خون از مژ مادرش همه پاک برکند موی از سرش بدو گفت کی ژند جند پیل جیان همی خار گیری ز نیرو روان نباشی بسند تو با پیلتن تن ازی در مرو بی یکی انجمن مبر پیش پیل جیان هوش خیش نهاد بدین گونه بر دوش خیش اگر زین نشان رای تو رفتن است همه کام بدگو هر آهر من است به دوزخ مبر کودکان را به پای که دانا نخواند تو را پاک رای به مادر چنین گفت پس جنگ جوی که نابردن کودکان نیست روی چو با زن پس پرده باشد جوان بماند منش پس و تیر روان به هر رزمگه باید او را نگاه گذارد به هر زخم گوپال شاه مرا لشکری خود نیاید بکار جز از خیش و پیوند و چندی سوار ز پیش پسر مادر مهربان بیامد پر از درد و تیر روان همه شب ز مهر پسر مادرش ز دیده همی ریخت خون بربرش به شبگیر هنگام بانگ خروس ز درگاه برخاست تابای کوز چوب پیلی به اسپندر آورد پای بیاورد چون باد لشکر ز جای همی رفت تا پیشش آمد دو راه فرو ماند بر جای پیل و سپاه دجه گنبدان بود راهش یکی دگر سوی زاول کشیدندکی شطور آن که در پیش بودش بخفت. تو گفتی که گشته است با خاک جفت همی چوب زد بر سرش ساروان ز رفتن بماندان زمان کاروان جهانجوی را آن بد آمد به فال بفرمود کش سر ببرند و یال بدان تا بدو باز گردد بدی نباشد به جز فره ایزدی بریدند پرخاش جویان سرش بدو باز گشتان زمان اخترش غمی گشت زن اشترسپندیار، پندیار گرفتان زمان اختر شوم خار چنین گفت کان کس که پیروز گشت سر بخت او گیت یفروز گشت بد و نیک هر دوز یزدان بود لب مرد باید که خندان بود و از آنجا بیامد سوی هیرمند همی بود ترسان ز بیم گزند برای این ببستند پرد سرای بزرگان لشکر گزیدند جای شرایی بزد زود و بنهاد تخت بر آن تخت بر شد گب نیک بخت می آورد و رامشگران را بخاند بسی زر و گوهر بر ایشان فشاند به رامش دل خیشتن شاد کرد دل راد مردان پر از یاد کرد چو گل بشکفید از می سال خرد رخ نامداران و شاه نبرد به یاران چنین گفت که از رای شاه نپیچیدم و دور گشتم ز راه مرا گفت بر کار رستم بسیج ز بند و ز خاری هیچ به کردن برفتم به رای پدر کنون این گزین پیر پرخاش خر بسی رنج دارد به جای سران جهان راست کرده به گرز گران همه شهر ایران به دو زنده اند اگر شهریارند و گربنده اند فرستاده باید یکی تیز بیر سخنگوی و داننده و یادگیر سواری که باشد ورا فر و زیب نگیرد را رستمن در فریب گریدون که آید به نزدیک ما درفشان کند رای تاریک ما به خوبی دهد دست بند مرا به دانش ببندد گزند مرا نخواهم منو را به جز نیکویی اگر دور دارد سر از بدخویی پشوتن به دو گفت این است را بر این باش و آزرم مردان بخوا بفرمود تا بهمن آمدش پیش و را پندها داد زندازه بیش به دو گفت اسپ سیه برنشین بیا رای تن را به دیبا یا چین بنه بر سرت افسر خسروی نگارش همه گوهر پهلوی بر آن سان که هر کس ببیند تو را ز گردن کشان برگزیند تو را بداند که هستی تو خسرو نژاد کند آفریننده را بر تو یاد ببر پنج بالای زرین ستام سرفراز ده موبد نیکنام هم از راه تا خان رستم بران مکن کار برخیشتن برگران درودش ده از و خوبی نمای بیا رای گفتار و چربی فضای بگویش که هر کس که گردد بلند جهاندار و از هر بدی بیگزند زدادار باید که دارد سپاس که اوی است جاوید نیکی شناس چو باشد فزاینده نیکویی به پرهیز دارد سر از بدخویی بیافزایدش کامگاری و گنج بود شادمان در سرای سپنج چو دوری ز ذکردار زشت بیابد بدان گیتی اندر بهشت بد و نیک بر ما همی بگذرد چنین داندان دان کس که دارد خرد سرانجام بستر بود تیر خاک بپرد روان سوی یزدان پاک به گیتی هران کس که نیکی شناخت بکوشید و با شهریاران بساخت همان بر که کاری همان بدروی سخن هرچگویی همان بشنوی کنون از تو اندازه گیریم راست نباید بر این بر فزون و نکاست که بگذاشتی سالیان بیشمار، بگیتی بدیدی بسی شهریار، اگر باز جویز راه خرد بدانی که چونی نه اندر خرد که چندین بزرگی و گنج و سپاه گران مایه اسپان و تخت و کلاه ز پیش نیاکان ما یافتی چو در بندگی تیز بشتافتی چه مای جهان داشت لحراس شاه نکردی گذر سوی آن بارگاه چو او شهر ایران به گشت آسب داد نیامد تو را هیچ زان تخت یاد سوی او یکی نام ننوشته ای از آرایش بندگی گشته ای نرفتی به درگاه او بندهوار نخواهی بگیتی کسی شهریار ز هوشنگ و جم و فریدون گرد که از تخم زحاک شاهی ببرد همین رو چنین تا سر کیقوباد که تاج و فریدون به سر برنهاد چو گشتاسپ شه نیست یک نامدار به رزم و به بزم و به رای و شکار پذیرفت پاکیز دین بهی نهان گشت گمراهی و بیرهی چو خورشید شد راه گیهان خدیب نهان شد بداموزی و راه دیو از آن پس که ارجاس آمد به جنگ سپه چون پلنگان و مهتر نهنگ ندانست کس لشکرش را شمار پذیره شدش نام بر شهریار یکی گورستان کرد دشت کین که پیدا نبود پهن روی زمین همانا که تا رستخیز این سخن میان بزرگان نگردد کهن. کنون او راست تا باختر همی بشکند پشت شیران نر زتوران زمین تا در هند و روم جهان شد مرو را چو یک مهر موم زدشت سواران نیز گذار به درگاه اویند چندی سوار فرستندش از مرزها باژ و ساو که با جنگ او نیست شان زور و تاو از آن گفتم این با تو ای پهلوان که او از تو آزرده دارد روان نرفتی بدان نام بر بارگاه نکردی بدان نامداران نگاه کرانی گرفتستی در جهان که داری همی خیشتن را نهان فراموش تو را مهتران چون کنند مگر مغز و دل پاک بیرون کنند همیشه همه نیکوی خواستی به فرمان شاهان بیاراستی اگر بر شمارد کسی رنج تو بگیتی گیتی فزون آید از گنج تو ز شاهان کسی بر چنین داستان ز بنده نبودند هم داستان مرا گفت رستم ز بس خاسته هم از کشور و گنج آراسته به زاول نشسته است و گشته است مست نگیرد کس از مست چیزی بده است برا شفت یک روز و سوگند خرد به روز سپید و شب لاج برد که او را به بسته در بارگاه نبیند از این پس جهاندار شاه کنون من ز ایران به دین آمدم نبود شاه دستور تا دم زدم به پرهیز و پیچان شو از خشم اوی ندیدی که خشم آورد چشم اوی چو اینجا بیایی و فرمان کنی روان را به پوزش گروگان کنی به خورشید رخشان و جان زریر به جان پدر من جهاندار شیر